کریمانه بچه هاتون رو تربیت کنید. کریمانه بچه هاتون رو تربیت کنید. بزرگوارانه بچه هاتون رو تربیت کنید. بزرگوارانه بچه هاتون رو تربیت کنید. هر کی هر خطایی کرد یک کمی بعد مچشو بگیرید، اصلا نگیریدم بهتر. آزاده آقای بهجت میفرمودن که پدرم چیزی میخواست به ما بگه، یه قصه ای میگفت، ما بعد از قصه میکنیم فکر میکنیم چون حالا الان منظورش چی بود. بعضی خود چند روز بعد شاید اینو فرمودن، بعد خود چند روز بعد متوجه شدیم ایشون دارن اینو میگن. مثلا عادتشون این بود. تقوا اینا نتیجه شه ها. ببین چه خوشگلی میکنه تو رو خدا. میفرمودن این اواخر عمرشون گاهی از اوقات هی از مرگ خوب آدم‌ها تعریف میکردن. بعد ما فهمیدیم که خانواده رو داشتن آماده میکردن برای مرگ. مرگ هم چیزی نیست تا عین خوابیدنه. آدم خسته میشه میخوابه. میگم من چون خیلی میشناختم دیگه پدر رو، فهمیدم که داره خبر رفتن خودشون میده. اصلا مستقیم تو کارش نبود. یه قصه ای میگفت، ما بعد از قصه میکنیم فکر میکنیم چون حالا الان منظورش چی بود. ایشون یه بار قصه ای فرمودن که فلان عالم بزرگوار با بچهش توی اتاق زندگی میکردن. بعد از یه مدتی به پسرش گفت میخواید برای اینکه حیایی بین ما باشه یه پرده‌ای وسط اتاق بکشیم؟ قدیمیات چقدر با حیا بودن واقعا. عجیب این داستان ها. میگه من این داستان رو شنیدم و گفتم حالا الان این چی شد دفعیشون یاد این داستان افتاده، فکر کنم چی می‌خواست با بگه. بعد فکرم نیست یه مدتیه من باید تو اتاق حاج آقا به خاطر کسالتشون بخوابم، شاید منظورشون اینه که من باید پرده بکشم. رفتم یه پرده کشیدم تو اتاق. ایشون مثلا یه بار رفتن درس اومدن، گفتم آقا جون پرده من اینجا کشیدم خوبه؟ اعلام رضایت کردن. کار به اینجا میکشه. چقدر قشنگه، وای خدای من، چقدر زیباست اینجوری زندگی کردن. بعد برای اینکه بچت رو آدم حساب بکنیم، بچت هر موقع خطا کرد مچشو نگیر. بعد هر موقع هم کارو خوب کرد تشویقش نکن، بذار رو پای خودش وایس. همیشه بهش محبت کن. بچه‌مون رو تشویق نکنیم، همیشه تشویق کن. کلا من برات بستنی میخرم همیشه. بزرگوارانه بچه هاتون رو تربیت کنید. بچه هاتون رو بزرگوار بیارید، همون بچگی بزرگ باشن. لا اله الا الله. بریم کربلا. اون فرمانده یزید ملعون اومد گفت من یه حرفی به شما بزنم، منو عذاب نمی کنی، میخوام از خانواده حسین تعریف کنم. گفت نه بگو. گفت در امان هستم. گفت در طول راه ما خیلی بچه های حسین رو تازیانه زدیم، اذیت کردیم، ولی یه بار بچه های حسین به ما حرف بد نزدن. عجب خانواده‌ش رو خوب تربیت کرد. تو هم باید همین روش رو بچت برخورد کنی. این روش یاد بگیر روشو.